پیستون با بوش برنجی یا بدون بوش کدومشون بهتره؟ هر کدوم چه ایراداتی دارن و اینکه اگه موتوری داریم که هر دو مدل پیستونو داره کدوم انتخاب کنیم برای این کار بهتره برای بستن. این رو بگم که موتور رو که طراحی میکنن به هر حال برای روغنکاری بوش گیجینپین و شاتون یا میذارن جایی رو کانال روغنی رو، به عنوان مثال این پیستون رو ببینین کانال روغن داره، کانال روغن داخل پیستون باز داره، سوراخ داره و روی شاتون هم یه سوراخ داره برای روغنکاری، یا اینا رو داره یا نداره و این سوراخو البته که پیستون روغنکاری میشه با روغن پاش و جت پاش، ولی خب بعضی شاتون ها اون سوراخ رو نداره روی خودش. مثلا بزنیم مثل موتورهای کامنز، حالا میخواد چینی باشه، اروپایی باشه یا آمریکایی باشه فرقی نمیکنه، معمولا اون روغنکاری رو ندارن. موتورهایی که حالا خودم من تجربه داشتم، اونایی که این سیستم روغنکاری رو دارن به مشکل خوردن این بوش گیجینپین زیاد اتفاق نمیفته، خیلی کم میشکنه، خیلی کم ایراد میخوره چون خیلی خوب روغنکاری میشه. اونایی هم که ندارن بسته میگم به مدل موتورش و اینکه کدوم شرکت زده باشه. خب بعضیاش ایراد دارن بعضیاش ندارن. حالا چرا اصلا داریم راجع به این صحبت میکنیم، راجع به این شاتون داریم صحبت میکنیم؟ چون رابطه مستقیم داره با بوشایی که روی پیستونه. وقتی که بوش برنجی روی پیستون هست، گردش شاتون روی پیمش تقسیم میشه روی خود بوش شاتون و بوش پیستون. یعنی اگه قرار 100 دور بزنه، یه رو داخل بوش پیستون میزنه و یه مقداریش هم داخل خود بوش شاتون. این تقسیم میشه چرخش گیجینپین توی این بوشا. ولی اون پیستونی که آلومینیومی هست، شاتون گیجینپین معمولا روش جذبه و چرخش نداره و کل چرخش و زحمتش رو این بوش شاتون میکشه. ولی خب نمیشه نتیجه گیری کرد که بگیم خب پس این چون زیاد میچرخه بیشتر از اون خراب میشه، چون که اونم ایرادات خودشو داره و که الان بهش میرسیم به اونم. البته که خب وقتی که بوش برنجی روی پیستون باشه، چرخش این کمتر میشه و دیرتر خراب میشه، استهلاکش کمتر میشه. اما یه ایرادی هم داره که بوش برنجی احتمال این که بزنه بیرون از روی پیستون، بشکنه بیاد بیرون، این هست. یه مورد خیلی شایعی هم داره که مخصوصا وقتی که پیستون کارکرد استفاده میکنیم، این خارای گیجینپین فنریت خودش رو از دست میده، جمع میشه و شروع میکنه داخل بوش چرخیدن. وقتی که شروع میکنه به چرخیدن، این لبه بوشو چون ضخامتش زیاد نیست و مثل آلومینیومیه روی خود پیستون نیست، ضخامتش کمه، اینو میبره و کنده میشه میاد بیرون و خار و گیجینپین همشون با هم میاد و به بوش موتور گیر میکنه. این ایرادی که داره هست و زمانی که مخصوصا پیستون کار کرده بوشدار من خودم میخوام استفاده کنم، خارا رو معمولا باز میکنم، یه مقدار فنریتشون زیاد میکنم که تا این مشکل به وجود نیاد. ممکنه بگین که خب اینجوری که اون خار عمرش کرده و شما حالا اگه با خار باز کنم بازش کنیم فنریت زیاد باز دوباره زود جمع میشه. ولی خب برای من پیش نیومده، مشکل آنچنانی نداشته، هر وقت این کار کردم تا حالا خدا رو شکر مشکل پیش نیومده و بدون مشکل بستیم. تا اینجای ویدیو ما رو همراهی کردین ممنون میشم. لایک کنین، سابسکرایب کنین ما رو و نظری چیزی دارین، اگه نکته‌ای رو حتی اشتباه کردم ممنون میشم یادآوری کنین. من خوشحال میشم نظراتتون رو بشنوم. حتی اون دوستانی که غلط املایی میگیرن از کپشنایی که من مینویسم بازم لطف دارن و ممنون از این که کامنت میذاریم. جدیدن دیگه موتور جدید این بوش برنجی رو همشون دارن و دیگه معمولی من ندیدم، حداقل موتورایی که من دارم کار میکنم بدون بوش دیگه نیستن و شرکت ها تصمیم گرفتن حالا با همه ایرادی هم که اگه داره و احتمال شکستن و اون چیزایی که نکاتی که گفتم، بازم ترجیح میدن که از بوش استفاده کنن. بعضی از بوش‌های
پیستونا بعضی موتورها خط روغن هم داره، مثلا این پیستون رو میبینین که نداره اون خط روغن و حالا صلاح دیدن نذارن، ولی خب بعضی از پیستونا هست که اون خط روغن ها رو داره برای روغنکاری بهتر بوش. و نکته دیگه ای هم نیست و ممنون ما رو دنبال میکنین و موفق باشین.